این که میگم دست دادن سگ اصلا جزئی از آموزش نیست و هیچ فایده ای نداره، اینه موضوع. الان قدرت دست دادن بده، قدرت دست بده، ببین اصلا نمیده دست دادن چیه، دست بده. الان جلوی خودتون بهش یاد میدم، ببین چقدر کار داره. این تا پایان این استوری این دست دادن رو باید بهش یاد بدم. دست بده بابا، دست، این دسته، اوکی، این دسته، آفرین بذارم. قدرت دست بده، دست، نه باید دست بده، این دسته، آفرین بسرم، آفرین قشنگه. خب قدرت دست بده، آفرین بسرم. ولی دست دادن هیچ کارایی نداره. میگم اینجوری با سگ کار نکنین، برای اینه که با روش دیگه هست، روش روز دنیا هست. دست بده، آفرین بسرم. یعنی ببین به این چوس وقتی آموزش میدی دیگه جرمن آب خوردنه دیگه.